سلام، یه ویدیو دیگه از دوره آموزش رویایی سئو. یه ویدیو دیگه از دوره آموزش انتشار رپورتاج آگهی هم هستش. مری هستم و بریم سراغ ویدیو. خب تو این جلسه میخوایم راجع به انتخاب سایت مناسب برای انتشار رپورتاج آگهیمون صحبت بکنیم. چجوری اصلا باید متوجه بشیم چه سایتی برای انتشار مطلبی که ما میخوایم به عنوان تبلیغ منتشرش بکنیم. البته میگم رپورتاج آگهی یعنی تبلیغی که تبلیغ نیست. آره. اگه اینو بخوایم منتشر بکنیم چه سایتی مناسبه؟ ببین چند تا عامل توی اینکه ما بدونیم چه سایتی مناسب هستش موثره. توی جلسه قبلی اومدیم گفتیم که جنس مخاطبتون رو باید بشناسید. خب تو وقتی جنس مخاطبتو بشناسی اصلا یه سری سایت‌ها کلا میرن کنار. مثلا اگر وبسایت شما راجع به مواد آرایشی بهداشتی هستش، غالباً مثلا وبسایت زومجی که راجع به تولید محتواش راجع مثلا مواد گیمینگ و این چیزاش که به دردتون نمیخوره. خب یا مثلا تو سایت فرادرس اگر همچین چیزی بذاری چه درد مخاطب میخوره؟ فرادرس که مثلا سایت آموزش مهارت‌های مختلفه. پس اولین نکته این که جنس مخاطباتو بشناسی. ببین این که سایت مثلا مقصد مرتبط باشه با حوزه فعالیت شما مهمه ها، ولی فعلا راجع به این داریم صحبت نمی‌کنیم. راجع به ارتباط جنس مخاطبای شما با اون وبسایت مقصد داریم صحبت می‌کنیم. یعنی مخاطبات احتمال داشته باشه که با اون مخاطبای مقصد یه مقدارشون همپوشانی داشته باشن. میگم فعلا راجع به موضوع مشترک صحبت نمی‌کنم، چون توی ویدیو قبلی یاد دادم چجوری اصلا تو موضوعی که زیاد به شما ربطی نداره رپورتاج برید، ولی با شناختن جنس مخاطبتون، شناختن اون نیاز مخاطبتون. پس اولین قدم این شد بشناسی جنس مخاطب چیه و باید ویدیو جلسه قبل رو نگاه بکنی حتما. وقتی جنس مخاطب رو شناختی باید ببینی مخاطب تو با اون سایت هدف آیا یه مقداری همپوشانی داره یا نه. مخاطب سایت هدف هم هست بعضیاشون یا نیست. بعضیا فکر میکنن که موضوع رپورتاج آگهی رو اول باید انتخاب بکنیم و بعد بریم سایت رو با توجه به اون موضوع جلو ببریم. نه، این اشتباه. چرا اشتباهه؟ علامت میگم. ببین تو وقتی که یه موضوع انتخاب میکنی میتونی براش وبسایت انتخاب بکنی. این سخت نیست. خب بالاخره سایتی پیدا میشه که مرتبط با موضوعی که تو انتخاب کردی. ولی از کجا میفهمیم موضوعی که انتخاب کردی بهترین موضوعه؟ شاید هزار تا موضوع دیگه هم وجود داشته باشه که از موضوعی که تو انتخاب کردی بهتر باشه. خب پس اول از همه باید سایتی که میخوای داخلش رپورتاج بری رو پیدا بکنی. اینو به خاطر همین گفتم که اشتباهاً انتخاب سایت مقصد با توجه به رپورتاج آگهی و دومین مورد در نظر نگیری. میبینی ضرب داره. این دومین مورد نیست. دومین مورد توجه به دامین اتوریتی و پیج اتوریتی وبسایت مقصده. چقدر نزد گوگل اعتبار دارد آن سایتی که میخوای توش رپورتاج بری، چقدر گوگل بهش اهمیت میده، چقدر براش مهمه. مثالشو زدم از رپورتاج آگهی. یعنی چی؟ تو مثلا داری وارد یک محله جدید میشی، میخوای یک کافه پیدا کنی، مثلا از اون مغازه کتاب فروشیه بیشتر اعتماد میکنی اگه بپرسی بهترین کافه این محل چیه، یا اون دو نفری که مثلا دستشون گذاشته تو جیبشون کنار خیابون دارن راه میرن؟ کدوم اعتماد بیشتره؟ اونی که اعتبار بیشتری داره تو اون محل دیگه. اون مغازه غالبا از اون دو نفر اعتبار بیشتری داره. شاید اون دو نفر اولین بار باشه داشتن رد میشدن، یعنی تو رپورتاج آگهی اولین بار باشه که تو موضوع مقصد تو موضوع شما دارن رپورتاج میدن، یا گوگل اصلا نمیشناسه اون دوتا رو مثلا به حوزه لوازم آرایشی بهداشتی. خب اگه سایت شما لوازم آرایشی بهداشتی، پس نکته‌ای که مهمه اینه که سایتی که داری روش رپورتاج میری دامین اتوریتی بالا و پیج اتوریتی بالا داشته باشه، دامین ریتینگ بالا داشته باشه، خب اسپم اسکور پایین داشته باشه، یعنی زیاد گوگل به اسپم کردن نشناستش. اینا باعث میشه که وبسایتی که داری به عنوان مقصد انتخاب میکنی خودش یه اعتباری داشته باشه که به تو منتقلش بکنه. قاعدتا هر چقدر این دامین اتوریتی پیج اتوریتی بالاتر باشه، خب قیمت هزینه‌ها میره بالاتر دیگه. حالا اینکه چجوری اینا رو بفهمیم، ابزار زیادی هستن. مثلا سایت تسمینو، سایت تریبون، اینا مثلا معرفی میکنن پیج اتوریتی و دامین اتوریتی رو. حتی توی اینترنت میتونید بزنین پیج اتوریتی اند دامین اتوریتی بالک چکر، میاد مثلا یه سری وبسایت رو بهتون نشون میده. الان با هم دیگه بریم تو کامپیوتر ببینیم چجوری باید دامین اتوریتی و پیج اتوریتی سایت ها رو بررسی بکنیم. خب همونطوری گفتم توی گوگل ما سرچ کردیم DANPA چکر یا مثلا بالک چکر، هر چیزی که به معنی چک کردن اون باشه. سایت ها رو وقتی باز بکنید یا خود سایت ماست، وقتی بازشون بکنید از شما آدرس میخواد. مثلا آدرس خود این وبسایت رو بزنید، اینجا تیک من ربات نیستم میزنید و گزینه چک DAPA رو
میزنید. اینجا بهتون میگه که دامین اتوریتیش، پیج اتوریتیش، تعداد بکلینک هایی که گرفته، بکلینک های با کیفیتش، چند درصد از بکلینک هاش با کیفیتن، چقدر ابزار ماز بهش اعتماد داره، اسپم اسکورش چقدره و سئو آف پیجش چجوریه. اینجا این اطلاعات رو به شما میده. چیزی که برای ما نیازه تقریبا ایناست دیگه، بیشتر همین دوتا و یکم میزان سئو آف پیجش. بریم با هم دیگه مثلا فرض کنیم که میخوایم تو سایت ایرنا رپورتاج بریم. اینجا تیکشو میزنیم و گزینه چک رو انتخاب میکنیم. به اون میگه که دامین اتوریتیش 71، تعداد بکلینک هایی که داره 477,000 تاست که 471,000 تاش با کیفیتن، 99 درصدش، میزان اعتماد ماز بهش 6 از 10 یعنی 60%، اسپم اسکورش 1% و سئو آف پیجش هم خیلی قویه. و یه چیز دیگه هم که میتونه به شما کمک بکنه این قسمت دامین اتوریتی هیستوریه که اگر بزنیدش توی صفحه جدید باز میشه، دوباره آدرس رو وارد میکنید و بهتون میگه الان بین 73 تا 71 متغیر بوده. اگه اینجا یهویی مثلا وبسایتی که انتخاب میکنید از مثلا حدود پایین اومده بالا، این شک برانگیزه. ممکنه با روشای کلا سیاه یهو دامین اتوریتیشو بالاتر برده باشه که بتونه درآمد زیادی از رپورتاژا داشته باشه. روند طبیعی رو بهش اعتماد کنید. این کار رو شما توی این یکی سایت هم میتونید انجام بدین. همین گزینه چک دیتا رو میزنید، صبر میکنید تا هویتتون تایید بشه و اینجا بهتون میگه که دی و پی و اسپم اسکور این داستاناش چقدره. از اینجا با زدنش میتونید صفحاتی از ایرنا که توی گوگل ایندکس شده رو مشاهده کنید. چون این وبسایت هم دقیقاً همینطور میگم همشون عملکرد مشابهی دارن. فقط ماز چون فیلتر هستش و عملاً تحریم هم هستش ممکنه لود نشه، دیتا بهتون نده، error بده و باقی موارد که دسترسی رو بهش سخت بکنه. الان مثلا من اینجا بزنم چک دامین اتوریتیو، برای اینجا میارتش که دامین اتوریتیش 71، تعداد لینک هایی که بهش داده شده، کیورد هایش که رنک دارن توی گوگل و اسپم اسکورش. ولی اگر خود ماز براتون باز نمیشد میتونید از باقی ابزارها استفاده بکنید. سایت ماز یه دونه مازبار هم مثلا داره، میدونید که دامین اتوریتی کلا برای ابزار ماز دیگه، ولی از اونجایی که یکم ممکنه دردسر داشته باشه، اطلاعات رو بهتون نشون نده هر چیزی، به جای اینکه از این اکستنشنش استفاده کنید میتونید از این وبسایت برای دیدن اعتبار سایت مقصد کمک بگیرید. خب بعد از اینکه ما دامین اتوریتی، پیج اتوریتی رو به عنوان یک مرجع انتخاب کردیم، ممکنه ببینیم آقا هزینه دامین اتوریتی مثلا بالای 40-50 اصلا برای ما صرفه نداره. پس فعلا فاکتور بالای 40-50 میذاریم کنار، قیمت برای ما مهمتره دیگه. پس دامین اتوریتی و پیج اتوریتی و این چیزا اگه برامون فعلا ارزش نداشت چیکار باید بکنیم؟ توجه به ترافیک وبسایت. یا حتی اگه اون ارزش داشت باز توجه به ترافیک وبسایت مهمه. وبسایتی که داری توش محتوا میذاری چقدر ترافیک داره ماهانه، چقدر روزانه ترافیک داره، چند تا بازدید کننده داره در روز، چقدر احتمال داره که مطلبی که شما دارید منتشر میکنید توسط خواننده های اون وبسایت خونده بشه. این مهمه. اینو چجوری در بیارید؟ توی همون سایت تسمینو که میخواید رپورتاژتون رو بدید و منتشر بکنید، حدوداً بازدید ماهانه هر وبسایت رو مینویسه. اگر اونجا ننوشته بود از ابزار ملخ رنک فایند میتونید استفاده بکنید که توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد کامل براتون توضیح دادم. اونجا میتونید از ابزار شبیه ساز سرچ کنسولش بهره برید برای اینکه بدونید آقا فلان سایت چقدر ورودی داره، روزانه تو چه کیوردای بیشتر بازدید و سرچ میگیره و اینجوری میتونید وبسایتی رو انتخاب بکنید که ترافیک روزانه خوبی حداقل داشته باشه. پس موضوع دوم چی شد؟ موضوع دوم شد دامین اتوریتی و پیج اتوریتی و دامین ریتینگ و همینطور اسپم اسکور پایین. موضوع سوم شد ترافیک اون وبسایت. موضوع چهارم چیه؟ ارتباط اون سایت با موضوع سایت شماست. سایت شما اگه سایت پزشکیه، ترجیحاً وبسایت مقصد هم باید یک وبسایتی باشه که یه ارتباطی با پزشکی داشته باشه، مثلا تو حوزه سلامت فعالیت بکنه. اگر یک وبسایت مرتبط به شما لینک بده با دامین اتوریتی بالا، ترافیک بالا و شما هم محتوایی که منتشر میکنید نیاز کاربر رو توی اون نقطه تعادل با اون وبسایت موضوع مشترکه برطرف بکنه، دیگه تمومه. قطعاً این اعتبار منتقل میشه به شما. اما اگر مرتبط نبود، موضوعی که برای نوشتن رپورتاج انتخاب میکنید باید مرتبط با موضوعات فعالیت اون وبسایت باشه، یعنی همون نکته اولیه که گفتم، و مخاطب رو از اون نقطه اشتراک شما و اون وبسایت به سمت وبسایت خودتون بکشید. مثلا اگر وبسایت سلامت و زیبایی شما میخواد تو سایت زومجی که مرتبط با گیمه رپورتاج بره، باید مثلا بگه اگر شما هم تایم زیادی پشت کامپیوتر هستید، این محصول مثلا حفظ سلامت پوست، حفظ سلامت مو به درد شما میخوره و میتونه مشکل شما رو برطرف کنه، از پوستتون محافظت میکنه. مثلا میگم یا اگر شما زیاد روی صندلی میشینید،
این محصول مراقبتی مثلا فرض کنید از این گردالوهایی که میذارن زیر صندلی، مثلا از اینا که میذارن زیر صندلی، اگه سایت از اینا میفروشه مثلا فلان مشکل شما رو حل میکنه. دیدی یه نقطه ارتباط پیدا کردم بین وبسایت زومجی که اصلا راجع به گیمینگه و محصولات سلامتی. خب این خیلی سخته ها، خیلی ایدئال نیست، ولی اگه شما وبسایت مرتبط با خودتون نتونستید پیدا بکنید، موضوع رو باید یه جوری ارتباط بدید. موضوع بعدی کیفیت محتوای ارائه شده توسط اون وبسایت مقصد است. آقا محتوای منظم داره یا نه؟ همش رپورتاج منتشر میکنه یا نه؟ محتوای آموزشی هم خودش منتشر میکنه؟ فقط اومده پول در بیاره یا فقط اومده مثلا دامین ریتینگ و اینا بگیره برای اینکه رپورتاج بره، یا نه واقعا محتوای خوب منتشر میکنه در کنار محتوای خوب خودش مثلا هفته 2-3 تا رپورتاج میره، هفته مثلا 5 تا رپورتاج میره، هفته 2 تا رپورتاج میره. اینو باید بدونید که وبسایتی که اومده فقط درآمد داشته باشه، گوگل حتی اگه اسپم اسکور پایینی هم داشته باشه بهش بها نمیده، چون اون وبسایت فقط لینک خارجی داره. آقا لینک خارجی خوبه برای وبسایت، بد نیست، ولی نه زیادش، نه تبلیغاتی بودنش. اگر یه وبسایت لینک های خارجی خیلی زیادی داشته باشه به درد نمیخوره، این که مشخص تبلیغاتیه، پس گوگل بهش بها نمیده. پس محتوای وبسایت مقصد باید مشخص باشه که چقدر سایت براش ارزش داشته که برای خودش محتوای خوب بسازه، یا نه محتوای تکراری میذاره، یا نه محتوای 100% هوش مصنوعی جنریتد میذاره. یعنی محتوایی که 100% توسط هوش مصنوعی تولید شده همینجوری تو اون سایت قرار گرفته فقط برای اینکه محتواش پر بشه، خب این چه درد میکنه؟ تو اون سایت رپورتاج بری که چی؟ وقتی گوگل به اون سایت اصلا بها نمیده، وقتی مدیر خود اون سایت برای سایتش بها نده، نمیگم هوش مصنوعی بده ها، ولی وقتی که تو 100% محتوا تو هوش مصنوعی تولید بکنه، یعنی وبسایتت بعد ارزش نشه. حتی نشستی پاش محتواشو یه بار غلطاشو بگیری، نشستی یه بار چک کنی از نظر علمی، نشستی چک کنی ببینی اون با تخصص تو سازگار هست یا نه. اگه اینجوری باشه اون وبسایت به درد نمیخوره. وبسایتی برید که برای محتوای خودش ارزش گذاشته باشه، تازه علاوه بر هوش مصنوعی فلان محتواش هم کپی نباشه. محتوای خبر مثلا سایت خبرخوان، سایتایی هستن محتواشون 100% کپیه دیگه، خود سایت اتوماتیک میره خبرها رو برمی‌داره از ایرنا فلانجا منتشر میکنه. درسته سایت اعتبار مثلا میتونه داشته باشه یا مثلا خیلی ارزونه و فلان، ولی به درد نمیخوره سایتش، اعتباری به سمت شما منتقل نمیکنه، تو نتایج سرچ هم نمیاد، فقط ایندکس میشه. آقا اگه خواستیم مثلا یه زمانی همه رپورتاژ تموم شد واسه فقط یه لینکی به سایت داده بشه، ارجاع دامین سایتت زیاد بشه، مثلا دامینایی که به سایتت لینک دادن زیاد بشه، بهش میگن ریفرینگ دامین، اونات خاص زیاد بشه که اگه 150 تا 200 تا رپورتاج خوب رفتی یه دونش هم اینجوری برو تنوع بده. ولی اگر بخوای پایه اساس رپورتاج رو بر اساس اینا بچینی اصلا خوب نیست. موضوع بعدی عمر اون دامین مقصده، اون سایتی که داری داخلش منتشر می‌کنی. وقتی عمر وبسایت، عمر فعالیت از یه حدی بیشتر بشه، گوگل اعتماد بیشتری داره. حداقل اون وبسایت از سندباکس و اینا خارج شده، یعنی از اون الگوریتمایی که مثلا گوگل میخواد شناسایی بکنه یه سایت مرده کار هست یا نه، مثلا این سایت این کار هست یا نه، برای تولید محتوا هست یا مثلا اومده صرفا پول در بیاره، از این الگوریتم خارج شده باشه، برای گوگل اون سایت اعتبار داشته باشه. خیلی خب وقتی فهمیدیم تو انتخاب سایت برای رپورتاج رفتن چه فاکتورهای مهمه، بریم ببینیم چه جوری باید یه سایت خوب رو پیدا بکنیم. من از 2 طریق میخوام این کار رو آموزش بدم. شما اگه از طریقای دیگه میشناسید میتونید طبق همون روشا برید. اولین روش که من میخوام پیدا کردن وبسایت مناسب برای انتشار رپورتاج آگهی توضیح بدم، وبسایت تسمینو. سایت تسمینو سایت انتشار رپورتاج آگهیه و با هم دیگه اصلا توی ویدیو جداگانه با هم جلوتر بررسیش میکنیم. اما توی این ویدیو میخوام بهتون یاد بدم که چجوری از بخش ایجاد کمپین رپورتاجش میتونید وبسایت‌های مختلفو بررسی بکنید. برای این کار بریم تو کامپیوتر. وبسایت تسمینو همونطور گفتم پلتفرم انتشار رپورتاج آگهیه. حتی اگه نمیتونستین برای رپورتاجتون محتوا تولید کنید، تسمینو این کارو میتونه براتون انجام بده و حتی سفارش بکلینک داشته باشین. بکلینک های 1 ماه، 3 ماه، 6 ماه موقت دیگه، بکلینک های سایدباری و این موارد. یه حالت جدیدی که اضافه کرده لینک پرایمه که شما میتونید توی سایت های رتبه برتر گوگل روی کلمه کلیدی مورد نظرتون به خودتون لینک بگیرید. خیلی خب من وارد پنلش میشم و از این قسمت رپورتاج آگهی و ساخت کمپین رپورتاج آگهی میتونم وبسایت های مقصد رو مشاهده کنم. از این قسمت دسته‌بندی میتونم بگم خب وبسایت من چجوریه، یا همون که گفتم مخاطبای من تو چه سایت های بیشتر هستن. مثلا فرض کنین اگه من لوازم آرایشی دارم فعالیت میکنم، مد و زیبایی، سلامت و سبک زندگی، تا حدی سرگرمی، عمومی و سایر میتونه مناسب باشه. از اینجا میتونم بگم که حتما لینک مثلا فالو مثلا داشته باشه
یا اینکه بهش بگم آقا در دسته‌بندی مرتبط رپورتاج منتشر بشه بدون تگ تبلیغاتی که ارزشش بره بالاتر و دیگه از نظر کاربر و گوگل حداقل عنوان تبلیغاتی نخورده باشه. میتونم بگم فقط تو دسته‌بندی مرتبط منتشر بشه، توی صفحه اصلی انتشار داشته باشه یا نه، و یه حالت بدون تگ رپورتاج باشه. بتونم چند تا دامنه متفاوت رو بهشون لینک بدم، مثلا یکی به سایت خودم بدم، یکی به یه رپورتاج دیگه که منتشر کرده بودم بگم، به فرض ویدیو بتونم لینک بدم یا برچسب بتونم بدم. اهمیت هر کدوم از اینا رو توی ویدیوهای بعدی بهتون میگم، ولی مثلا بر اساس نیازتون شما اینها رو انتخاب میکنید و از بین اینا مثلا بر اساس دامین اتوریتی مرتبشون میکنید و اون چند تایی که میتونن برای شما جای مناسبی باشن رو انتخاب میکنید. یا کنید مثلا هر کدوم از اینا که خواستین روش اگه انتخاب بکنید بهتون دامین ریتش، سیمینار وبش، دامین اتوریتیش، حدود ترافیک ماهیانش و باقی قوانینش رو بهتون میگه. حالا شما با استفاده از این لیستی که اینجا دارید و بررسی کردن دونه دونه‌شون میتونید اونهایی که به دردتون نمیخوره رو حذف بکنید، یا حداقل اونایی که فکر میکنید یه روزی میتونه به دردتون بخوره رو این قلب بغلش رو بزنید که وارد قسمت علاقه‌مندی ها بشه و بعداً به ترتیب طبق اولویتاتون بتونید داخلش رپورتاج منتشر بکنید. توی مرحله بعدی مثلا وبسایت شبانه تور رو من از اینجا انتخاب کردم و میخوام ببینم که راجع به مثلا ماسک مو رپورتاج رفته یا نه، یا مثلا ماسک صورت. اگر من بخوام روی کلمه ماسک صورت به فرض مثلا لینک بگیرم میبینم که قبلا تولید محتوا نکرده، اما تو زمینه آرایشی که بایگانیش اینجا میاره محتوای زیادی تولید کرده. حالا اگر انتخاب آخر و نهایی شما این سایت هستش باید برید و محتواهایش که رپورتاجی نیست رو بخونید و ببینید سبک تولید محتواش چه شکلیه، مثلا این، و شما هم سعی کنید توی سبک محتواهای خودش تولید محتوا بکنید که کامل راجع به این قضیه صحبت کردم توی ویدیو جداگانه. خب تا اینجا دیدید که چه فاکتورهایی برای وبسایت اونجا میتونید ببینید دیگه، یا مثلا اینکه دسته‌بندی سایت رو انتخاب کنید، نام سمت راستش کلی فیلتر داشت. حالا بعد از اینکه ما یه سری سایت رو دیدیم خیلی خوبن و اینا، از کجا باید بفهمیم که آقا اصلا تو این سایت میتونیم رپورتاج بریم یا نه؟ قوانینش رو خوندیم، معلم کار به قوانینش ندارم. شما باید ببینید که اون وبسایت آیا قبلا تو حوزه‌ای که شما دارید فعالیت میکنید و میخواید رپورتاج برید لینک داده قبلا یا نه، رقیبتون تو اون سایت رپورتاج رفته یا نه. برای بررسی کردن این موضوع من ابزار رنک فایند میخوام استفاده کنم. ابزار عنکبوت رنک فایند ابزاریه که میاد رپورتاجهای رقباتون رو بررسی میکنه و میاد خلأهای رپورتاجی رو بهتون میگه و این موارد. الان ما هم میریم تو کامپیوتر یاد میگیم چجوری میتونیم وبسایت برای انتشار رپورتاج آگهیمون پیدا بکنیم از ابزار عنکبوت رنک فایند. خب غیر از سایت تسمینو که بهتون گفتم میتونید با استفاده از اینا یه سری سایت رو پیدا بکنید، نکته‌ای که هست اینه که سایت رقیب شما هم روی اون کلمه رو بعضی از این سایت‌ها رپورتاج رفته، پس شما دیگه اونها رو حداقل برای لول صفرتون نباید انتخاب بکنید. مثلا توی سایت پرشین لیدی بخواید رپورتاج برید و رقیبتون اونجا قبلا رپورتاج رفته باشه، خب دیگه الان به درد شما نمیخوره سایت پرشین لیدی. فرض کنید که اون کتابخونه‌ای که گفتم صاحبش یه بار گفته بهترین کافه اینه، یه بار دیگه گفته بهترین کافه اونه، خب گوگل گیج میشه کدومش درسته و به اونی که دوم معرفیش کرده احتمالاً رتبه کمتری میده، اعتبار کمتر منتقل میشه. چه زمان اعتبار منتقل میشه؟ زمانی که خود اون سایت شما یک اعتبار خیلی زیادی پیش گوگل داشته باشه. حالا اگر حتی رقیبتون هم تو پرشین لیدی رپورتاج رفته باشه و شما هم داخل پرشین لیدی رپورتاج برید، گوگل اهمیت رو به شما منتقل میکنه. حالا به هر حال از کجا بفهمیم که چه سایت هایی برای رپورتاج رفتن تمیز هستن هنوز؟ من میخوام برای این کار از ابزار رنک فایند استفاده بکنم. ابزار رنک فایند رو من توی ویدیوهای قبلی معرفیش کردم، اما توی این ویدیو میخوام از قسمت داشبورد، بخش ابزار عنکبوتش و همینطور بخش خلأهای رپورتاجی بر اساس کلمات کلیدی بیام و ببینم توی چه وبسایتایی خلأ رپورتاجی رو اون کلمه‌ای که من میخوام وجود داره و توی اون وبسایت‌ها هنوز راجع به اون موضوع رپورتاج رفته نشده. اینجا من عنوانم به همین سئو تغییر میدم. مثلا فرض کن رو کلمه سئو میخوام رپورتاج برم، بهش میگم آقا سایت هایی که با کلمه سئو یا کلمه‌ای که قسمتی از لینکشون به سئو ربط داشته باشه رو از لیست تمام رپورتاجایی که میخوای بهم نشون بدی حذف کن. یعنی چی؟ یعنی وبسایت‌هایی بهم نشون بده که کسی روشون روی کلمه سئو رپورتاج نرفته. از اینجا من جستجو رو میزنم و اینجا بهم 121 سایت نشون داد که هنوز روشون کسی با کلمه سئو یا کلماتی که حداقل قسمتی ازشون به سئو ربط داشته باشه رپورتاج رفته نشده. و از اینجا اصلا میتونم خروجی اکسل بگیرم و بعداً دونه دونه این سایت‌ها رو بررسی کنم. حالا شما یه سری لیست دارید که این لیست رو اگر با اون سایتایی که داخل تسمینو پیدا کرده بودین هماهنگ بکنید و مطابقت بدین، لیست نهایی رپورتاجتون دیگه خیلی با کیفیت میشه
مثلا چی؟ مثلا اینجا بر اساس دامین اتوریتی توی مثلا وبسایت زرین بانو میخواید رپورتاج برید، یعنی دیدید که کسی مثلا اون کلمه رپورتاج نرفته. حتی میگم فرض کنید مثلا من اینجا سرچ کردم ماسک صورت مثلا و اینجا میام این زرین بانو سرچ میکنم، میبینید که اینهاش دقیقاً زرین بانو با مواردی که من می‌خواستم سازگار بود. اتوریتی 17. حالا مثال میگم شما باید بگردید اتوریتی بالاتر هم پیدا بکنید. قیمتش 950. قوانینش رو میخونید و میبینید که مثلا با مواردی که شما میخواید سازگار هست یا نه و رپورتاجتون رو مینویسید. خیلی خب، بعد از اینکه شما از این ابزارهای مختلف استفاده کردین، یه سری وبسایت‌های پسندید و فلان، باید برید تو گوگل مثلا سرچ بکنید. آقا اگه میخواید ایرنا فرض کنید رپورتاج برید مثلا سایت 2.ایرنا فلان، بعد اون متنتون و اون کلمه‌ای که میخواید روش لینک سازی انجام بدید، اون سه تا کلمه‌ای که میخواید روش لینک سازی انجام بدید رو داخل دبل کوتیشن بذارید. ببینید اون سایت صرفاً راجع به اون کلمه محتوا قبلا تولید کرده یا نه. اگر هیچی تولید نکرده بود یکم بترسید، چون که اولین بار قراره راجع به اون کلمه صحبت بکنه و گوگل هنوز رو اون کلمه بهش اعتماد نداره. اما اگر نه قبلا مثلا راجع به خشکی پوست فرض کن راجع به صحبت کرده بود، 20 تا راجع به خشکی پوست صحبت کرده بود و اون 20 تا هیچ کدومش تبلیغاتی نبود یا مثلا هیچ کدومش اینجوری نبود که رپورتاج باشه، اون سایت خیلی ایدال میتونه برای شما باشه، چون قبلا اون کلمه شناسایی شده به گوگل و میدونه اون که و گوگل میدونه که اون کلمه یه جوری با این سایت ارتباط داره. اون سایت قبلا رو این کلمه از گوگل اعتبار گرفته. حالا شما وقتی رو اون کلمه به سایت خودتون لینک بدید، اینجوری خیلی اعتبار زیادی به شما منتقل میشه. برای اینکه بیشتر مطمئن بشین، مثلا من اینجا آدرس سایتش رو نگاه میکنم، حالا میرم توی گوگل همونطور که گفتم مثلا سایت 2 فلان و کلمه کلیدیتون سرچ میکنم ببینم چند تا صفحه راجع به این قضیه ساخته شده، روی این کلمه من میتونم ازش لینک بگیرم یا نه. مثلا من الان دارم اینا رو نگاه میکنم، روی این صفحه که حداقل کلمه ماسک صورت وجود نداره، باید ببینم اینایی که لینک داده به رقباست یا نه، به سایت خودش لینک داده. یا مثلا اینجا یه کلمه ماسک صورت وجود داره ولی لینک داده نشده، اینم که صفحه دسته‌بندیشه، اینم که همینطور، اینجام لینک داده نشده، اینجام لینک داده نشده، البته درسته اینجا هم لینک داده نشده. پس روی کلمه ماسک صورت این وبسایت رتبه داره اما رپورتاژی روی کلمه ماسک صورت داخلش رفته نشده. شما برای اطمینان بیشتر میتونید صفحات دیگه‌اش هم نگاه بکنید. ولی نکته‌ای که هست، این وبسایت به من گفتش که امکان انتشار رپورتاژی که شامل کلمه کلیدی هستش وجود ندارد. احتمال داره که ماسک صورت رو به عنوان یکی از کلمه کلیدی خودش در نظر گرفته باشه. اگر حالا شما این رو انتخاب کردین و درخواست رپورتاج رفتین و رد شد، شما میتونید رسانه مورد نظرتون رو تغییر بدین و دوباره رسانه بهتری پیدا کنین. اما بهتر از اینه که شما وقتی همچین چیزی دیدین، من خیلی بود دیگه، فقط یکی دوتا نبود که من مثال زدم، همینجور رندوم یکشو پیدا کردم. شما این دوتا لیست رو با هم تطابق میدین و مثلا 10 تا ازش در میاد. از این 10 تا چک میکنید ببینید که کدوم الان مورد نظرتون هستش، کدوم اولویت بیشتری داره براتون و اینجوری وبسایت مورد نظر رو انتخاب میکنید. اگر دیدید فرآیند خیلی براتون سخت‌تره، میتونید دیگه وارد فضای چک کردن داخل رنگ فایند و اینا نشین. خودتون مثلا از اینجا یه دونه رو به فرض انتخاب بکنید، مثلا همین نازوب، بیایید اینجا و همین سایت 2 فلان، اینجا مثلا ماسک صورت رو چک کنید. ببین تعداد صفحات که اینجا هستش خیلی بیشتر میشه ها، خیلی میره بالاتر و شما مقدار صفحاتی که باید چک بکنید خیلی زیاد میشه. ولی خب دیگه میتونید اینجوری حداقل درگیر رنگ فایند نمیشید. ولی من خودم پیشنهادم استفاده از ترکیب این دوتاست که دیگه خیالتون راحته. حالا شما به فرض چند تا سایت مورد نظر خودتون رو پیدا کردین، مثلا یکیش دلگرم، یکیش اکوایران، یکیش هم اینجا سایت آسمونی. چجوری مطمئن بشیم که این سایت که انتخاب کردیم دقیقاً همونی که می‌خوایم؟ روی قوانین و اطلاعاتش که میزنید، یکم که بیایید پایین‌تر، اینجا نمونه رپورتاژی که منتشر شده است رو می‌بینید. من معمولا هر سه تاشو باز میکنم. بریم توی این یکی هم ببینیم قوانین و بازم این سه تا. توی آسمون هم دقیقاً به همین صورت. وقتی وارد صفحه رپورتاج میشیم چند تا نکته رو باید دقت بکنید. اولیش تعداد لینک های خروجیه. من از افزون جتسو استفاده میکنم. مثلا اینجا وارد قسمت لینک ها بشم، لینک های خروجیش 57 است که خیلی زیاد نیست، خیلی هم کم نیست. مورد بعدی رعایت کردن تگ های اچ. ببین الان مثلا اینجا تگ اچ رعایت نکرده، با اینکه سایت اکوایران ببین گفته بوده تگ اچ رعایت میکنی یا نه. ببین هیچ جاش نگفته که تگ اچ منتشر نمیکنی، یعنی مثلا h2 h3 اینا نمیذاره. و اینجا هم اتفاقا گفته که درج هدینگ داره، ولی چیزی که اینجا منتشر شده مثلا نرم افزار ادوبی در عکاسی و اینا بولده، اینا هدینگ نیستش. از کجا میفهمم؟ من همین افزونه جتسون قسمت تنظیماتش نمایش هدینگ ها در صفحه فعاله، میبینی کنار اچ ها به من میگه که اچ چنده. اینا هیچ کدومش
از تگ هدینگ استفاده نشده. این افزونه هدینگز مپ هم دقیقاً همین صورت. من میتونمش مثلا بیارمش سمت راست. ببین تگ هدینگام برای اینا نیستش. خیلی خب پس این من نشون میده که اگر خواستم تو این رسانه منتشر بکنم حتما حواسم باشه که تگ‌های اچ منتشر بشن. اینجا مثلا ببین توی این یکی صفحهش منتشر شده، ببین تو اینم منتشر شده. پس نشون میده که این صفحه یا مشکل از اون کسی که منتشرش کرده پیگیری نکرده، یا اینکه اصلا فایل اشتباه داده بوده که بعید میدونم فایل اشتباه بدن. معمولا فایل رو درست میدن و اینا یادشون میره که تگ اچ بذارن. ولی خب حالا اگر شما پیگیری بکنید چون اینا متعهدن باید تبدیلش کنن به تگ اچ. مورد بعدی آلت تصاویره. ببین خب ببینم که آلت تصاویر رو قرار داده یا نه. آره اینجا آلت قرار داده. پس به نظرم سایت اکو ایران از نظر استاندارد انتشار سایت خوبیه، فقط حواست باشه که اینجا اچ ها رعایت بشه. سایت آسمونی چی؟ اینجا که تگ اچ ها رعایت شده، ببینم اینا هم آلتشون رعایت شده یا نه. تصویر آلت داره ولی ننوشته داخلش. حالا احتمالاً کسی که رپورتاژ رو داده یادش رفته بنویسه، چون یکی آلت داره. کی رپورتاژ رفته؟ فلای تودی رپورتاژ رفته. ببینیم این آلت داره. آره این آلت داره. پس احتمالاً کسی که رپورتاژ داده یادش رفته بنویسه. لینک های خروجی رو بررسی بکنیم. 21 سایت آسمانی سایت خوبیه. البته احتمالاً رپورتاژ خیلی زیادی داره ها، یعنی من وارد این بخش وب گردیش که بشم احتمالاً کل اینا رپورتاژ دیگه. حتی تو سایت قبلی هم همینطور. وارد بخش وب گردی که بشم کل اینا رپورتاژه. بذارید اصلا این رو هم پس بهتون بگم دیگه. من سایت دلگرم بررسی کنم. ببینید اچ که داده، تعداد لینک های خروجیش 31 اوکیه. تگایش هم استفاده کرده. آلت تصاویرم غالبا باید داشته باشه دیگه. آلت تصویرم اینجا داره. اوکی. من در مورد اینکه این رپورتاژ خوبیه یا نه صحبت نمی‌کنم فعلا. من دارم میگم که این سایت استاندارد لازم برای انتشار رپورتاژ رو داره یا نه. خب دیدن چیکار کردم؟ اومدم توی بخش وبگردی هر کدوم، یعنی اومدم تو دسته‌بندی رپورتاژ ها. اینجا تو تصمیم‌گیری قسمت داشتیم که میگفتش آقا به صورت همتا منتشر میشه یا تو دسته‌بندی مرتبط منتشر میشه یا بدون تگ رپورتاژ. اینا الان همشون مشخصه که همشون رپورتاژن. می‌بینی اینا همشون رپورتاژن. شما اینا رو که بررسی بکنید حتی تاریخ‌های انتشارشون رو 20 21 23 27 27 28 ببینید تمرکز رپورتاژها تو چه روزی بیشتر بوده، کدوم رپورتاژ استاندارد بوده، چقدر قوانین رپورتاژ رعایت کرده این سایت، چقدر متعهد بوده. اینجا جایی که دیگه شما تمام رپورتاژایی که تو این سایت منتشر شده رو میتونید ببینید دیگه. مثلا بخش سونوگرافی در منزل، عکس با هوش مصنوعی، یه مادر پیر 90 ساله که بارداره داره سونوگرافی میکنه. خب این فرق اصلا نمیدونم واقعا چرا، ولی خب چه سمی آخه اینجا دو طرفش گوشیه. وای خدا من نمیخوام سما رو ببینم. ولی آره خلاصه اینا همشون رپورتاژن. پس من خلاصه از این بخش بگم، شما بعد از اینکه از این فیلترها چند تا رسانه رو انتخاب کردید باید برید تو اون رسانه و تعداد لینک های خروجیشو بررسی کنید، ببینید اون سایت متعهد به رپورتاژ کسایی که داره منتشرشون میکنه بوده یا نبوده، ابعاد عکساش چجوریه، کیفیت عکساش چجوریه، آلت گذاشته برای تصاویرش یا نه، تگای اچ رو رعایت کرده یا نکرده، و یا اینکه سایتی که هر 5 دقیقه بار یه رپورتاژ میره یا نه تعادل برقرار میکنه بین مطالب خودش و رپورتاژ ها. مثلا 9 ساعت 9 ساعت، 1 روز 6 روز، 9 ساعت 6 روز 6 روز، مثلا 7 روز. اینا نکاتیه که باید بهش دقت کنیم برای سایت. خب موضوع بعدیش بعد از اینکه از همه این فیلترها عبور کرد این که ببینیم اون رپورتاژی که منتشر کرده اصلا تو گوگل ایندکس شده یا نه. مثلا این رپورتاژ دیگه من یه نشه که مال 5-6 روز پیش هستش، به نظرم اوکی بخوام بررسیش بکنم. میاد دقیقاً همین عنوانش تیترش رو تو گوگل سرچ میکنید، ببین 6 روز پیش اینجا منتشر شده. میاد یه بخش از عنوان حذف میکنید که دقیقاً اگزکت نباشه، بازم میبینید ایندکس شد. من یه رپورتاژ دیگه اش انتخاب میکنم که خیلی معروف نباشه، مثلا اینجا این تو گوگل ایندکس شد. اوکی، میایم بخش رو حذف می‌کنیم، حرفه‌ای ترین کادر عکاسی مثلا عروسی ایندکس شده. مثلا این وبسایت رو با هم نگاه می‌کنیم، این دونه بررسی کنیم دیگه. جاهای دیدنی کردستان مثلا در فصول مختلف فلان. من اینجا این سرچ می‌کنم عیناً و سایت آسمونی باید ببینم. سایت آسمونی که اصلا اینجا نیستش. دقیقاً URL رو من سرچ می‌کنم، با URL ایندکس شده ولی رتبه نگرفته. حتی من کل اینو که سرچ کردم، یعنی عین عنوان رو سرچ کردم، حتی من اینجا نیاوردش، صفحه 2 بر من آورد. رپورتاژ تقریبا اگر خیلی خوب باشه جوریه که مثلا با یه تیکش هم باید بیاد رتبه بگیره، ولی خب کار راحتی نیست. میگم اینجوری نگید مثلا این سایت بعد پس نه، صرفا رتبه نگرفته، وگرنه ایندکس شده تو گوگل. این قسمتی از کاری که ما می‌خوایم رو انجام داده. ایدئال ترینش اینه که ایندکس بشه، کاربرای اون سایت ببیننش، تو گوگل رتبه بگیره
و از گوگل هم حتی اون ورودی داشته باشه. حالا نه اینکه از خودمون بالاتر باشه، ولی بعضی وقتا حتی شاید نیاز باشه که از خودمون رپورتاج بالاتر باشه. ولی در کل تو وبگردی هم باید بررسی بکنیم، مثلا یه همچین چیزی یا مثلا یه همچین چیزی. این که اومده از تو اکو ایران، اوکی، این چطور؟ اینم تو اکو ایران اومده. من حتی اینو حذفش میکنم، ببینید بازم تو اکو ایران اومده. ولی نکته که هست این که تگای اچ رعایت نشده. حواستون حتما تگای اچ باشه. ببین، انتخاب وبسایت برای رپورتاج خیلی مهمه. تو قرار هزینه بکنی، باید بدونی تبلیغی که داری انجام میدی و کجا بهتر انجامش بدی. یه وقت هست تو مثلا میخوای 50 تا رپورتاج بری، یه کمپین 50 تا رپورتاج آقا جمعش کن بزن بره. خب ندادی، تو پولتو هدر میدی. تو برای تک تک اون رپورتاجا، چه یکی باشه چه 50 تا، باید ارزش و زمان بذاری، چون هزینه‌ته. تو داری هزینه میکنی براش. اگر برات مهمه، باید دونه دونه‌شو همینجوری با جزئیات بررسی بکنی. اما اگه برات مهم نیست، خب همینجوری کیلویی رپورتاج برو. میدونم طولانی بود، میدونم نکاتش خیلی زیاد بود، ولی واقعا همینقدر مهمه. واقعا مهمه که شما وبسایت رو انتخاب کنید و رپورتاجی بنویسید که با توجه به جنس مخاطبتون باشه و پولتون الکی هدر نره. مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو همراه هم بودید. اگه ویدیو براتون مفید بود، حتما لایکش کن و از اینکه پایین کانال رو هم سابسکرایب کن. توی ویدیویی که لینکش بالا براتون میاد، میتونید ادامه دوره سئو رو ببینید و توی ویدیویی هم که لینکش پایین براتون میاد، بهتون نکات مهم و آموزش نوشتن رپورتاج آگهی رو یاد بدم. ویدیو بعد میبینم.